در واقع یه راهی است که امیر رو برگردونیم. چه راهی؟ این که افسون از اینجا بره. حتما داری شوخی میکنی. معلومه که همچین چیزی نمیشه. اتفاقایی که افتاده چه ربطی به افسون داره؟ پروین خواهش میکنم، نمیبینی؟ از وقتی افسون اومده تو کلینیک همه به جون هم افتادن آخه. چه ربطی به افسون داره؟ اتفاقایی که افتاده به خاطر غرور امیر بوده. مگه ما در مورد این موضوع نگران نبودیم؟ مگه نمیگفتیم تا غرور امیر رو مهار نکنیم نمیتونیم این کلینیکو بهش بسپاریم؟ خب ببین، به لطف افسون دیدیم که چه اتفاقایی میتونه بیفته. آره دقیقاً به خاطر همینه که مجبوریم دخالت کنیم. پروین ببین، تو خواستی به دخترت نزدیک بشی، منم به عنوان نزدیکترین دوستت حمایتت کردم و از این بابت هم خیلی خوشحالم. اما الان دیگه آینده کلینیک ما مطرحه. افسون آینده این کلینیک کایا. پروین تو یه مدیر حرفه‌ای هستی، نباید برای مسائل شخصی کلینیکو به خطر بندازی. به عنوان یه مادر نه، به عنوان یه مدیر حرفه‌ای فکر کن. با توجه به وضعیتی که الان توشیم برای این کلینیک کی مهمتره؟ افسون یا امیر؟ نگران نباش، خودم بهش فکر کردم. حتی یه راه برای برگردوندن امیرم پیدا کردم. پیدا کردی؟ چطوری؟ به زودی میبینی. به درد نخور. این چیه؟ نگاه کن ببین. مسمومشون که نکردی نه؟ چرا نگفتی مادرت اومده؟ نمیدونم. خوبی؟ افسون ببین، میدونم به خاطر من تلاش میکنی، تو رو توی شرایط سختی قرار دادم، اما از این به بعد تا وقت اینجا هستم کارو تو راحت میکنم. ممنون امیر، اما منم نمیتونم زیاد بمونم. نگاه کن، همه چی از کنترل خارج شده. کاش میفهمیدی تو همین مدت کوتاه چه چیزایی عوض کردی. مثلا قبل از تو ما نه توی اتاق استراحت نه توی کافه که میرفتیم هیچ کدوم با هم حرف نمیزدیم. هر کی سرش به کار خودش بود. اما الان کل تیم رسما متحد شدن. بیشتر برای دعوا و سر و صدا. فرق نمیکنه. آدما با دعوا کردن همدیگه رو میشناسن، صمیمیتر میشن. قبل از تو من اصلا به اینا اهمیت نمیدادم. ممنون، اما همشون عاشقتن. یعنی یه پیوند نشکستنی از عشق و احترام بینتونه. چیزی که من اصلا نمیتونم انجامش بدم. خانم ارمغان، به نظرتون چرا من شما رو خطرناک میدونم؟ چرا؟ چون شما یه قلبی دارین که میتونه دنیا رو تسخیر کنه. به جز قلب شما. افسونو بردار بیار. مادرت میگه بریم پایین. بیا با هم بریم اون پایین رو درست کنیم. یه توافقی بکنیم؟ حالا که 2 هفته اینجایی، 2 هفته دعوا و جر و بحث تعطیل. قبوله؟ کارای پنهونی هم ممنوع. موافقم؟ مثل 2 تا شریک. عالیه. قبوله. قبول میکنم، اما یه دونه شکلاتتو میگیرم. 6 پکات از بین نره. امروز یه روز خاصه، اولین باره که با شریکم توافق میکنم، پس میخورم. دود باش. نوشه جان. همکاران عزیز من، شمایید که این کلینیکو به اینجا رسوندین و ازش یه برند ساختید. همتون تک تک سلیقه های متفاوت و ارزش های متفاوتی رو به اینجا آوردید
گاهی وقتا بحران‌ها، بالا و پایین‌ها و نوسانات مثل هر جای دیگه اینجا هم ممکنه پیش بیاد. اما چیزی که برای من اهمیت داره تعهد و باور شما به این کلینیکه. برای این از همتون خیلی خیلی ممنونم. مخصوصاً میخوام از افسون ارمغان که تازه به جمعمون اضافه شده تشکر کنم. اون یه نفس تازه و انرژی جدید به کلینیکمون آورده. منم کم کم دارم افسون رو میشناسم و هر وقت که میبینمش تحسینم نسبت بهش بیشتر میشه. حتی تو همین مدت کوتاه هم برای آینده کلینیک خیلی تلاش کرده. بله، امروز برای بلومینگ بیوتی یه روز تاریخیه. یه روز تاریخی برای آیندمون. شما رو با جراح جدیدمون آشنا میکنم. در واقع همتون اونو میشناسی. علی بیچاکچی. تو رو با بچه ها تنها میذارم. از نگاهاتون مشخصه که خیلی متعجب شدید. اینجا بودن هم برای شما و هم من یه سورپرایز بزرگه. من همونطور که تو آمریکا تلاش میکردم اینجام تمام توانمو میذارم. اما این مسلمه که برای آشنایی با شما لحظه شماری میکنم. از این به بعد بیشتر هم نگره میبینیم. فعلا حرف دیگه ای ندارم. ازتون ممنونم. امیر، تو این کار دست داری نه؟ نه یعنی چی؟ من خبر نداشتم. چی از میگی؟ روزی که اومدی از کنار اون آدم تکون نخوردی. امیر، مراقب حرف زدنت باش وگرنه چی؟ وگرنه چی؟ حرفتو بزن. بگو علی بیچاکچی آوردم که دیوونت کنم. چرا باید دیوونت کنم؟ چرا چرت و پرت میگی؟ باشه الان عصبانی، ولی من خبر نداشتم. اصلا حرفتو باور ندارم. همین الان بهم قول دادی که چیزیو ازم پنهان نکنی. چیز پنهانی در کار نیست امیر، نیست. علی بیچاکچی رو من نیاوردم. اصلا چرا باید بیارمش؟ چرا باورم نمی کنی؟ امیر، دلیل صمیمیت بی دلیلت با این آدم چیه؟ نزدیک بود صمیمیتتو باور کنم. آفرین، حرکت خوبی بود. کی شمات؟ وای باورم نمیشه، واقعا نمیتونم باور کنم. تو این زندگی فکر میکردم تو یکی منو غافلگیر نمیکنی که اونم اتفاق افتاد. اول امیر، بعد سرپیر، حالا هم تو. آخه تو دوست 20 ساله منی، شریکمی، خواهرمی. میشه یکم آروم باشی تو؟ من آرومم. آروم باش و یکم گوش کن. یکم گوش کن تا بگم چرا این کارو کردم. بشین. نمیشینم، همینجوری راحتم. تو به هم نگفتی باید حرفه‌ای رفتار کنم؟ خب منم همین کارو کردم آقا کایا. خبر داری وجود علی بیچاکچی تو این کلینیک چه سود زیادی برامون میاره؟ نه، اما اگه توضیح بدی میفهمم. بفرما. بشین. باشه نشستم، باشه. اول از همه وجه همون که با استعفای امیر جلوی رسانه ها خراب شده بود بازسازی میشه. دوم این که بیمارایی که نوبتاشون رو کنسل کرده بودن نه تنها برمیگردن بلکه کل جامعه به دکتر ستاره های هالیوودی هجوم میارن. سومین مورد که از همه مهمتره، علی امیر رو به همون برمیگردونه. راست میگی؟ امیر رو برمیگردونه واقعا؟ دقیقاً همینطوره. چطوری این اتفاق میفته؟ خبر نداری تو این زندگی چی بیشتر از همه به پسر تو انگیزه میده؟
رقابت و رقیبی بهتر از علی بیچاکچی براش وجود نداره. این بازی خطرناکیه. نگه هیچ ریسکی نکنی؟ هیچی به دست نمیاری. این فلسفه ما نبود کایا. درسته. امیدوارم حواست به کارات باشه پروین. خوب میدونم دارم چی کار میکنم. نگران نباش. به من اعتماد کن. چاره دیگه ای دارم. میگم سارپ، این بچه پولداره واقعا قراره اینجا گارسونی کنه؟ مطمئنی؟ 1000 بار آره برجو، 1000 بار آره. نه، عمرم بتونه دوام بیاره. نمیتونه. امروز میگه پام درد میکنه، فردام ناخونم شکست، بعدش 2 روز دیگه فرار میکنه. مطمئنه؟ نه اشتباه میکنی. جیم پسر سرسختیه، به این راحتی جا نمیزنه. ببینیم و تعریف کنی. رئیس، میتونم ازت یه چیزی بخوام؟ نمیدونم میتونی بخوای یا نه. میگم میشه بذاری من کار یاد این پسره بدم؟ یعنی چی؟ این پسره قبلا اذیتم کرده. میتونی فکر کنی یه جور انتقامه. یکم حالشو بگیرم کافیه. چی میشه؟ نمیشه رئیس؟ یکی دیگه از این کار خوشحال میشه. یعنی قبوله؟ قبوله. ممنون. برجو زیاده روی نکن. باشه. ببخشید میشه اون پیش پنده رو بهم بدی؟ بگیر. خب ببینم اومدی مثل مشتری اینجا بشینی؟ به لطف تو دیگه اون روزا تموم شده. چه ربطی به من داره؟ هر اتفاقی برات میفته میندازی گردن من؟ دختر به خاطر تو تصادف نکردی؟ نه معلومه که به من ربطی نداره. تقصیر کسیه که بهت گواهی نامه داده. خدایا خودت صبر بده. منم موافقم. حتما لازمه میشه. پاشو مگه اومدیم بشینیم؟ پاشو کلی کار داریم. زود باش جیم، پاشو زود باش. ببین باید برای غذا سبزی‌ها رو بشوری و برای آب میوه هم پوره میوه درست کنی. یه سرم باید بری بازار. الان لیستو بهت میدم باشه؟ زود باش باید کلی کار کنی. خدایا. آقا علی خیلی خوشحال شدم که تو کلینیک ما مشغول به کار شدید. منم به دانشجوام به عنوان موضوع تحقیق تکنیک جدیدی که توی جراحی افتادگی پلک استفاده می‌کردید داده بودم. واقعا فوق‌العاده بود. ممنونم. آقا علی، من از طرفدارای پراپا قرصتونم. میگم حالا که شما اینجا این نظرتون چیه که چند تا عمل جراحی رو من انجام بدین؟ آقا علی، من و خانومم داریم از هم دیگه جدا میشیم. حتی یه بارم به کلینیک زنگ نزده. ولی تا شنیده شما اومدی میگه حالا که علی آقا اومده اونجا میتونی برام یه وقت ازش بگیری؟ شاید رابطمونم به یه جایی برسه. چون اگه بپرسین چرا، شما که غریبه نیستین، چون داریم جدا زندگی میکنیم. باشه دیگه ساکت شو. آقا علی خیلی کنجکاوم بدونم واقعا بازیگرای هالیوودی خیلی دمدمی مزاجن. این واقعیه؟ آره درسته؟ با من این کارو نمی‌کنم. چون اگه از این رفتارا ببینم خدا نگهدار. ولی خب با بعضی از این رفتارا میکنم. مثل خود من. آره دقیقاً مثل من. دکتر علی میشه اینو برام امضا کنیم؟ اسمتون چی بود؟ اویا. علی جون ببین میشه گفت که تو کار لیفت گونه من کارم عالیه. یعنی تو ترکیه نفر اولم. خیلی مشهور به حساب میام. نه آره راست میگه، حرف نداره. خیلی ممنونم. دوست دارم یکی از جراحیامو ببینی. هر کسی میتونه از بقیه چیزی یاد بگیره دیگه. اگرم من چیزی بهت یاد بدم خوشحال میشم. هر وقت تونستم دوباره با هم صحبت کنیم. باشه؟ آره درست میگه. راستش یه چیز دیگه هم هست که بعدم برای آشنایی بیشتر با آقا علی وقت زیاد دارین. حالا اگر اجازه بدین من ایشونو با خودم ببرم. الان میگم چطور بعدن یه قهوه‌ای بخوریم درباره دنیای جراحی زیبایی و به اینا با هم دیگه هم از فکر تیم کنیم. خوشت اومد؟ راستشو بخواین دوست داشتن همکارام خیلی برام مهم نیست. اونا باید به کارشون احترام بذارن و تو کاری که میکنن خوب باشن تا منم بهشون احترام بذارم. اینطوری نه اعتبار کلینیک و نه اعتبار من خدشه دار میشه. درست میگم؟ البته. پروین خانم جانم. 5 دقیقه وقت دارین میشه صحبت کنی؟ افسون جون داشتم آقا علی رو می آوردم پیشت که با هم آشنا بشین. علی بیچاکچی، افسون ارمغان. من و خانم افسون همدیگه رو میشناسیم.
توی همایش با آقا علی آشنا شدیم. بله آقا علی. البته خیلی خوب شد افسون جون. افسون تا کلینیکمون رو با آقا علی نشون بده، منم برم به کارهای خودم برسم. باشه؟ اما میخواستم راجع به یه موضوع مهم حرف بزنیم، خیلی فوریه. باشه حرف میزنیم، اما اول تو کلینیکو به آقا علی نشون بده، تیمو بهش معرفی کن، کمک کن که با بقیه یکم آشنا شه، بعدش تو اتاقم منتظرم که با هم حرف بزنیم. باشه؟ خوبه. راستی آقا علی بعداً جزئیات دقیقشو بهت میگه، اما توی تمام کلینیک اختیار کامل داره. اختیار کامل یعنی چی؟ اختیار کامل یعنی میتونه هر بیماریو که خواست قبول کنه یا نکنه، توی اتاق عمل هر تغییری رو انجام بده یا نده، یا درخواست وسیله پزشکی جدید بده. خلاصه هر چی که ازمون بخواد براشون فراهم میکنیم. میبینمتون. خب تورمون رو از کجا شروع کنیم؟ بیا از اینجا شروع کنیم، به توضیح میدم. خیلی خوب. طبقه پایینم فروش محصولاتمون که از کارخونه میان انجام میشه. ببینین یه مشتری راضی دیگه، بلا به دور. بیا. چطور چی شده؟ علی چی کار داری میکنی اینجا؟ چی کار داری؟ چرا اینجایی؟ فکر کردم از این وضعیت خوشحال میشی. از چی خوشحال بشم؟ نمیتونم. من همش تو هتل نگران بودم که نکنه بفهمن ما هم دیگر میشناسیم. رازمون پیش من جاش امنه. رازی که 2 نفر بدونن راز نیست و هیچ رازی هم پنهون نمیمونه. تو هم با اینجا کار کردنت همه چی رو خراب میکنی. میخواستم یه استراحتی بکنم. تو آمریکا دیگه به اندازه کافی مشهور شدم، مگه بده بخوام تو کشور خودم هم شناخته بشم؟ آره بده، خیلی هم بده، خیلی بده. این همه بیمارستان اینجا هست، این همه کلینیک، چرا اینجا؟ چون که پروین خانم پیشنهاد خوبی بهم داد. از دست این پروین خانم و پیشنهادایی که میده خدا لعنتش نکنه. اصلا نگران نباش. اینکه تو جراحی و ما قبلا نامزد بودیم و اصلا میشنون. گوش واکسادن. ساکت شو الان میشنون. آخه تو چرا انقدر همیشه عصبانی؟ من عصبانیم؟ تو منو آقا علی اینجوری بود. اینجا هم همون کلینیک خوب و شیک ماست. بله. امیر. آقا علی بازم ورودتون به بلومینگ بیوتی خوش آمد میگم. مبارک باشه. چطور دیگه این رسمی حرف زدن رو بذاریم کنار؟ ناسلامتی ما دیگه همکاریم. میتونم افسون صدات کنم نه؟ البته میتونی بگی علی. پس منم میگم علی. مثل این که افسون از اومدن من به اینجا خیلی خوشحال نیست. مگه همچین چیزی میشه علی؟ چرا خوشحال نباشم؟ یعنی چرا نباشم؟ برای ما حضور جراحی مثل تو توی کلینیک خیلی مهمه، مگه نه؟ درسته امیر؟ آره البته. مشتاقانه منتظرم تا با هم کار کنیم امیر. متاسفانه کار نمی کنیم. من از کلینیک جدا شدم و دیگه بر نمیگردم. شما رو به جای من آوردن. اگه بخوایم دقیقاً اینطوری نگیم، شاید فکر کردن حالا که امیر داره میره بهتره سطح کلینیک رو ببریم بالاتر و پیشرفت کنیم. امیر میبینی علی چقدر شوخ طبعه؟ من عاشق آدمای شوخ و آدمایی هم که شوخی رو درک میکنن، مگه نه امیر؟ من عاشق اینم که انقدر قشنگ به شوخیام بخندم. آقا علی بازم بهتون تبریک میگم. ازت ممنونم امیر. سلامت باشی. آقا علی کنفرانس مطبوعاتی شروع شد. بسیار خوب الان میام. متشکرم. افسون بعدا میبینمت. خدا نگهدار. آدم خوبیه. واقعا آدم خوبیه. دلش پاک، نیت بدی نداره. نگران نباش. قهوه میخوری؟ ممنون. پروین خانم، علی پیچاکچی مدت کوتاهی اینجاست یا برای همیشه توی بلومینگ بیوتی کار میکنه؟ آقا کایا، بین اومدن علی پیچاکچی و رفتن پسرتون رابطه‌ای هست. اول خبر استعفای آقا امیر، بعد این انتقال بزرگ. میشه گفت این کار تلاشی برای حفظ اعتبار کلینیکتونه، درسته؟ حالا یه کم دیگه به نوبت به این سوالاتون تک تک جواب میدیم، صبور باشین. خیلی ممنونم. خسته نباشید. خوش اومدی. منتظر قسمت بعدی در DRM دراما باشید. سابسکرایب کنید و نظر خود را درباره سریال مورد علاقه‌تان بنویسید. بفرمایید. خواهش می‌کنم. دوستان، مایه افتخار کشورمون توی هالیوود، یکی از بهترین جراحای پلاستیک دنیا، علی پیچاکچی از این به بعد توی بلومینگ بیوتی همراه ما هستن.
نوبت شماست. خوش اومدی علی. خوش باشین. اینجا بودن در کنار شما برای من باعث افتخاره. دلم برای کشورم تنگ شده بود. آدم هر جایی از این دنیام که باشه، هر چقدرم که عاشق شغل و حرفش باشه، نمیتونه از کشورش جدا شه. با داشتن پیشرفته ترین تکنولوژی‌ها یه دوره جدید تو بلومینگ بیوتی شروع میشه. میخواد یه دوره جدید شروع کنه. آی پسر یه زشت، تو میخوای تحول ایجاد کنی؟ خب ببینم اگه میتونی تحول ایجاد کن. کایا برات متاسفم، ببین ما رو به چه وضعی انداختی. ببین پسر خودتو اینجوری زنده له کردی، بعدش هم یه همچین زشت بی هویت بی استعداد آمریکایی آوردی جاش. آفرین. وایسا. در واقع جراحی‌های زیبایی مشکلات روحی که درمانشون سخت‌ترم از بین میبره. اگه سوال دیگه‌ای هست بفرمایید. در غیر این صورت ازتون ممنونم. یتر مطمئنم اینا الان زیر میز دست هم دیگر رو محکم گرفتن. آره وای، البته چرا که نه؟ از کجا فهمیدی سرپیل خانم؟ چرا دستشون رو میز نیست ها؟ نمیدونم، لابد دست هم دیگر رو گرفتن. اینا رو ببین. و راستش ما اینا رو ببین. شما پسر منو بیرون کردین که حالتون اینجوری خوب باشه؟ مگه نه آقا کایا؟ صبر کن حالا. وایسا صبر کن. باشه آقا کایا. اونجا وایسا. کجا سرپیل خانم؟ از این به بعد میخوام باهاش بازی کنم یتر، ولی آروم پیش میرم، اما با قدمای محکم میرم جلو. آروم. یتر ما بازی رو میبریم، راه دیگه ای نیست. آره برنده میشیم، میبریم. باشه فردا منتظرتم. خواهش میکنم بابا، قابلتو نداره. خداحافظ عزیز دلم، خداحافظ، میبینمت. صبح بخیر بینار، چه خبر؟ صبح بخیر، تو چه خبر؟ زنم 2 بار بهم زنگ زد و 2 بارش هم جواب ندادم. نگاه کن، زنم 1 تماس، زنم 2 تماس، 2 بار زنگ زد و جواب ندادم. تو گوشیت واقعا زنم سیوش کردی؟ نه پس میخوای با جناح سیوش کنم؟ خب زنم دیگه، به اسم زنم ذخیره کردم. برای عشقن دیگه خیلی دیره، میدونی که همه چی تموم شد، اما کارایی که تو گفتی رو انجام دادم. همه چی مثل ساعت کار کرد. زنم تو یه روز 2 بار بهم زنگ زد. همچین چیزی تو کل زندگیم نداشتم. خیلی خوب، تعریف کن ببینم. گفتم میخوای طلاق بگیری؟ منم میخوام. گفتم وکیل بگیر و هر مدرکی داری جمع کن. بهتره فوراً تمومش کنیم دیگه، بسه، خسته شدم. خب اون چی گفت؟ معلومه که ناراحت شده. من این حالتشو میشناسم، جوریه که انگار غرورشو از دست داده. بعد گفت تو زندگیت کس دیگه ای هست؟ گفت این یه تصمیم عجولانه است، اینقدر راحت مگه میشه بیخیال شد؟ من بهت چی گفتم؟ بینور میدونه. به خدا که همینطور بود، واقعا بینور میدونه. مثل اسفامیل، یه شعاره، بینار میدونه. از این به بعد هر چی خواستی میتونی رو حساب کنی. خب 1 کیلو باقلوای پسته‌ای و 1 کیلو هم بستنی سنتی. این که چیزی نیست، خیلی کوچیکه. قدردانی من باید احساسی تر از این باشه، چون فداکاری کردی منم میتونم یه فداکاری برات بکنم. آره قدردانی مبهمه، باقلوا که واضح‌تره. باقلوا بهتره. درسته، باقلوا بهتره. خب حالا تاکتیک بعدی چیه؟ چیکار باید بکنم؟ من کلی تاکتیک دارم. حالا نگاه کن، امشب تا جایی که میتونی دیر برو خونه. دیر برم؟ فوق‌العاده شاد و شنگول میری، اینجوری یه نیم نگاهی به زنت میندازی، یه شب بخیر الکی میگی، بعدم میری میخوابی. شاد میرم، دیر میرم، یکم هم خسته میرم. شب بخیر، برو بخواب ببینم. تماس چشمی. آره دیگه، اینجوری سرمو میذارم و میخوابم. همین دیگه، تو هم برو برای خود. آفرین، همین فرمان برو جلو. تو حرف نداری. زنم سومین تماس. آفرین پروین خانوم، آفرین، هنرتو نشون دادی. امیر گذاشت رفت. چطور میخواستیم متقاعدش کنیم برگرده؟ اینجوری برمیگرده کلینیک؟ آره اینجوری برمیگرده. میدونم، چون میشناسمش. بعد این همه مدت امیر دیگه مثل پسر خودمه. اگه با کسی که مثل پسرت این کارا رو میکنی، پس کاری که با دخترت کردی خیلی طبیعیه. بازم از ابراز علاقه عجیبت دارم تعجب میکنم. ببین افسون، من امیر رو بهتر از هر کس دیگه ای میشناسم. علی میتونه جاه طلبی، عزم و میل بهترین بودن رو به خودش یادآوری کنه. کایا هم با این موافقه. آقا کایا و پروین خانم، آخه شما همدیگر از کجا پیدا کردین؟
یکی از مادری سر در نمیاره، یکی هم از پدری. آدم قبل از بچه دار شدن یکم فکر میکنه. من از پسش برمیام، میتونم از اون بچه مراقبت کنم، اما نه. لطفاً مشکل شخصی مراقبتی این کار نکن. مطمئناً یه زمانی در موردش صحبت میکنیم، اما وقتی تو آماده شنیدنش باشی. اون روز هیچ وقت نمیرسه پروین خانم، هیچ وقت. نه تنها نمیتونم بهت گوش بدم، حتی تحمل شنیدن صدات هم ندارم. بهت اجازه نمیدم این بی‌عدالتی در حق امیر بکنی، هیچ وقت. اما تو که امیر رو نمیشناسی، نمیدونی چی بهش انگیزه میده یا چی آرومش میکنه. اونجوری که اون به نظر میاد انقدر سرسخت نیست. میخواد آروم باشه، میخواد نباشه. اون یه انسانه، اسب وحشی نیست که بخوای رامش کنی. درسته، اما من نمیخوام رامش کنم. میخوام بهش یادآوری کنم که یه اسب وحشیه. تنها چیزی که اون نیاز داره اینه که ببینه پدرش بهش اهمیت میده. خواسته هر بچه‌ای همینه. مشکل اون علی بیچاکچی نیست، پدرشه. آقا کایا، امیر نمیره، خواهی دید. تو توی این مدت با علی یکم صمیمی شو. منظورت امیر بود دیگه، درسته؟ علی. هر چقدر باهاش صمیمی تر بشی، امیر بیشتر دیوونه میشه. نه پروین خانوم، به نظرم شما دیوونه شدی. به خاطر جاه طلبی شبیه جادوگرای توی قصه ها شدی. جدی میگم، فقط اون سیب سمیه توی دستت کمه. ببین چی میگم. شماها امروز امیر رو دیدین؟ آخه من ندیدمش. نه، منم از کنفرانس مطبوعاتی به بعد ندیدمش. من خیلی گرسنمه، میخوام برم کافه. کسی میاد؟ قبل از اینکه بره یه چیزی بهت بگم. خبرای خیلی خوبی راجب منه؟ نه، راجب منه. یعنی به من مربوط نیست؟ یکم همدلی، یکم همدردی، ارتباط انسانی ضعیف شیرین. افسون، ما بریم غذا بخوریم، تو هم میای؟ برای شام میریم کافه. اصلا شنید؟ فکرش جای دیگه است. بله اصلی. افسون، دختر چه خبر شده؟ بازم کلینیک شما تو شبکه‌های اجتماعی معروف شده. میگن علی به جای امیر اومده. چطور همچه خبری رو به من نمیگی؟ نپرس، من خودمم خیلی غافلگیر شدم. خب آخه امیر میدونه شما قبلا با هم دوست بودید؟ دختر ساکت باش، نگاه کن دارم کار میکنم، تو اتاقم نیستم که. کسی خبر نداره و قرار نیست خبردار بشه. من از کجا بدونم؟ امیر همین الان اومد، حالش هم خوب نبود. گفتم شاید قضیه رو فهمیده و بعدش هم با هم دعوا کردید. امیر اونجاست؟ آره اینجاست. مثل روح یکی از اسبا رو برداشت و رفت. باشه منم الان میام. باشه میریم غذا بخوریم. غذا میای؟ برجو. بله. جیم کجاست؟ خب من همه کارا رو بهش سپردم و الان شلوغه. زیاده روی نکنی. داداش سارد، فقط یه داستان انتقام کوتاه دیگه. چی میشه بذاری یکم لذت ببرم؟ خوش میگذره. باشه برو. ممنون. جیم، اون پلاستیکا رو بذار اونجا. زود باش، بذار دیگه. باید دستشویی هم تمیز کنی. حله؟ اما دیگه بیخیال شو دختر. چه خبر شده؟ رفیق ببخشید ولی من دستشویی تمیز نمی کنم. اون که اصلا کار تو نیست، کار نظافت چیه؟ نگه نبرجو ها؟ اون اشتباه کرده. زود باش پر سر کارت. باز از کجا پیدام کردی؟ اینجا پاتوق منه، تو از کجا پیدات شد؟ درسته، اومدم جایی که دوست داری. من علی بیچاکچی رو نیاوردم. به من اعتماد نداری مگه نه؟ افسون، یه کارایی انجام میدی که اعتماد کردن بهت غیر ممکن میشه. وای، هم اعتماد نداریم هم عصبانیم. آره آرس پسرم، میشنوی؟ آره میشنوی؟ افسون ببین، قبلا هم بهت گفتم مشکل من با بابامه نه با تو. ضمناً این که فکر کنم تو خیلی کار داری. علی بیچاکچی اومده، شاید بخوای استانبول رو بهش نشون بدی.
امیر من از قاضی اینتاب اومدم. استانبول بلد نیستم. به عنوان شریک اصلیم تو باید منو میگردوندی، اما این کارو نکردی. ما دیگه شریک نیستیم افسون. تا 2 هفته دیگه شریکی. یعنی باید 2 هفته دیگه هم تحملت کنم؟ خب دیگه تو شهر رو به من نشون ندادی، اما من جنگل بهت نشون میدم. هر کی آخر برسه تخم مرغ گندیده است. بریم. اسب خانم افسون رو هم آماده کردیم. رفتم پیش آقا امیر. باشه، خیلی ممنون. خواهش میکنم. اصلی؟ علی؟ علی جون خوش اومدی. تو اینجا چه کار میکنی؟ کی اومدی؟ خیلی وقت ندیدمت. بیا، خیلی دلتنگت بودم. چه کار خوبی کردی. اومدن چه سورپرایز قشنگی بود. دلم تنگ شده بود واسه. راستشو بخوای از وقتی اومدم استانبول میخواستم بیام اینجا. میخواستم اینطوری هم از سر و صدا و آلودگی‌های شهر دور بشم. همین که بیام تو رو ببینم. چه کار خوبی کردی. خوش اومدی. خوش اومدی. میگم چه قشنگ درست کردی اونجا رو. بیا بریم یه خورده بشین. نه نمیتونیم اونجا بشینیم. چرا اونجا نمیتونیم بشینیم؟ چون که من اونجا وسیله عکاسیمو گذاشتم. الان بی خودی چرا بعد دکورا رو به هم بریزیم؟ اصلا قبل از اینکه روز تموم بشه باید عکاسی رو تموم کنم. علی جون اگه میشه اجازه بده امروز تنها باشم. بعد یه روز دیگه که سرمون خلوته رو وقتمون آزادتر من میام کلینیک، با هم چای میخوریم، همو میبینیم و حرف میزنیم. اصلا برای کانالم باید مصاحبه میکنم. اینجوری خیلی بهتره. بهتر نیست؟ ها نظرت چیه؟ باشه خیلی خوب. حتما. راستشو بخوای راجع به موضوعی هم میخواستم باهات حرف بزنم. واقعا؟ حالا چه موضوعی هست؟ موضوع افسونه. از وقتی اومدم داره عجیب رفتار میکنه. وای خدای من اصلا نمیفهمم این دختر چرا آخه اینجوری رفتار میکنه. چرا این کارا رو میکنه نمیفهمم. آره دیگه منم همینو میگم. میخواد جوری رفتار کنم که انگار نمیشناسمش. نمیدونم چرا اینو ازم میخواد. اینکه اون قبلا یه جراح بوده و ما با هم نامزد بودیم و من از کجا بدونم علی جون؟ من چطور میتونم خبر داشته باشم؟ این دختر شاید میخواد یه زندگی کاملا جدید رو شروع کنه. نمیشه. خب میشه، معلومه که میشه. آی وای خدایا. امان از این خورشید. اصلا وقتی چش آدمو میزنه گرم و امون آدمو میبره. اصلا بیا بریم دور دریاچه رو نشونت بدم. ما اینجا دریاچه خیلی بزرگ داریم. تو قشنگ میتونی بری با اسب آشناشی نازشون کنی. منم چای و قهوه میارم و با هم میریم خوش میگذرونیم. خب باشه همینجا میشینیم و از خاطرات میگیم. ها عالی میشه اینطوری حرف میزنیم. آقا مراد بیا اینجا. بله آقا کمک میخوادیش. منتظرت هستم ها. البته اینجا رو جمع جور کنم میام. نگران نباش. کدوم طرف آقا مراد؟ از این طرف بفرمایید. افسون امیر کجاست؟ امیر هنوز تو راه داره میاد. مسابقه دادیم و من برنده شدم. از میانبر اومدم. چی میگی دختر؟ علی اینجاست. اومده منو ببینه. اومده اینجا. علی اینجاست؟ آره. چرا اومده اینجا؟ اگه امیر اونو ببینه کارمون تمومه. اومد. خیلی خوب باشه. ببین من امیر رو میفرستم تو علیو سرگرم کن. مبادا همدیگه رو ببینن و برو. میاد. طبیعی رفتار کن. کجا غیبت زد؟ بابا چقدر یواش اومدی. این اسبا که اینجوری سوار نمیشن. آقا امیر بهتره بدونی. بیا دیگه ما بریم. سلام اصلی. سلام خوبی؟ امیر بیا ما بریم دیگه. اصلی خیلی کار داره. بیا بریم. خیلی تازه بچه‌ها تو کافه منتظرمونن. باید بریم پیششون. من نمیخوام پیش بچه‌ها باشم. علی بیچکچی اونجاست. ازش خوشم نمیاد. خب اینجا هم اسب هست، کاه هست، علف هست، شن هست. اینجا میخوای چی کار کنی؟ نگاهشو کن. تازه دارن شیهه میکشن ازت ناراحتن. میشه منو راحت بذاری؟ من دارم میرم. وایسا. چی شده؟ وایسا. حالا که نمیخواید برید به من کمک کنید. باشه. خب من دارم برای یه برند پنیر اونجا عکاسی میکنم. شما میتونید مدل من بشید؟ نه نمیخوام. اصلا دوست ندارم مدل بشم. اصلا نترسید. صورتتون معلوم نمیشه. فقط دستاتون نگران نباشید. عالی بریم. وای خدا دست شما. بریم پنیر. اصلی از صورتم نمیگیری دیگه؟ نه. اصلی این پنیرها عالی هن دختر. میدونم. انگوراشم خیلی خوبه. خوردی؟ نه نمیخورم ممنون.
خب میشه یکم به هم نزدیک بشینید؟ آره امیر جون این برتر، افسون تو هم همینطور. خیلی خب الان خوبه؟ کافیه؟ امیر تو همین برتر لطفا. فقط اصلی جون متوجه شدی دیگه، افسون نصف پنیرا رو خورده. چی نصفشو خوردم؟ همش 2 لقمه برداشتم. دیگه چیزی برای عکاسی نمونده. امیر جون لطفا باید از زن کارآفرین حمایت کرد. تازه کلی هم پنیر هست، چیزی نمیشه. تازه مگه از افسون مدل بهتری هم داریم؟ خب افسون حالا دستتو ببر سمت این انگورا. امیر تو هم همینطور. زود باش دیگه. آره همینه. گرفتی؟ خوب شد؟ گرفتم. خیلی خیلی خوب شد. من یه کاری داشتم و تازه الان یادم افتاد. امیر جون توی چند تا عکس بگیر تا من برم کارمو انجام بدم. من عکس بگیرم؟ از افسون عکس بگیر دیگه. آره از افسون عکس بگیر. آره بگیر. من زود برمیگردم. عکسای قشنگ بگیر اینا، زود برمیگردم. یعنی کار و زندگی رو ول کردم زود باش دیگه، سری باش. از افسون و پنیر رو عکس بگیرم. خوب میافتم؟ قیافم خوبه؟ خوشگلم؟ خیلی خوبی. اگه اینا اینجوری بودن این شکلی آویزونشون میکردم به گوشم. فکر کن آویزونم. گرفتم. حالا بذار من ازت عکس بگیرم. نه از من عکس نگیر. دیگه برو بشین. از من عکس نگیر، نمیخوام. بشین دوست نشو. پس صورتمو نگیر باشه؟ از صورتم عکس نگیر. چرا از صورتت بگیرم؟ از پنیرا میگیرم. اصلا تو چرا بگیرم؟ باشه زود بگیر. خودت فلو میافتی، اون واضحه، نگران نباش. خیلی خوبه. چرا از صورتم عکس میگیری؟ چقدر خسته کننده. قرارمون این نبود. باشه کارمون اینجا تموم شد. حالا بریم کنار ماهیا ازت عکس بگیرم، اونجا کنار دریاچه. چه اصراری از من عکس بگیر؟ من دوست ندارم. بیا نباید بیای اونجا، خیلی ماهیای قشنگی است. بیا دیگه منظرش عالیه. بیا عجبا. مستقیم به سمت دریاچه نگاه کن. میخوام از نیم رخت بگیرم. نه برگرد اون طرف. میگم اون طرفی برگرد. باشه داد نزن، انقدر داد نزن. عالی شد. نگاه نکن. بی‌نقصه. همین خوبه، خرابش نکنم. اینجوری بمون. خوبه، کافیه. خسته شدم. خیلی خوب بس دیگه. قرار نیست که صبح تا شب ازت عکس بگیرم. بالاخره خدا رو شکر که تموم شد. ای بابا. دنبال اصلی خانومم. اصلی چی شده؟ آرس حالش بده. آرس اسب منه. چی شده؟ نفهمیدی. یه دفعه اینجوری شد. آروم باشه آروم. انگار نمیتونه نفس بکشه. آره درسته. دامپزشکش کجاست؟ امروز مرخصیه. یعنی چی مرخصیه؟ دامپزشک خبر کنین. به اصلی خبر دادین؟ آروم باش آرس. آروم. ممکنه مشکلش بیشتر باشه. باید کمکش کنیم. افسون شکمش خیلی باد کرده. پاش داره میلرزه. نشونه نفخ گاز جمع شده. باید کمکش کنیم. هر لحظه ممکنه قلبش وایسه. دامپزشک کجاست؟ 3-4 ساعت دیگه میرسه. خب خبرش کنین که بیاد سریع. انقدر صبر کنیم نمیتونیم. وسایل دامپزشکیتون کجاست؟ بیاریدش. افسون ما چی کار کنیم؟ ما که از اسب سر در نمیاریم. سوراخ ایجاد میکنیم و گازو خارج میکنیم. همین باشه انجامش میدیم. فقط رو کار لازمه. اون چیه خانم؟ من که نمیدونم. افسون برو پیداش کن. خیلی خب من الان میام. آروم باش آرس. آروم. امیر تو رو کار نیست. تو رو کار کجاست؟ رو کار ندارین؟ توی انبار یه چیزایی داریم. انبارتون کجاست؟ افسون برو نگاه کن. ماده بیهوشی نباشه چیکار کنیم؟ لازم نداریم. اگه گاز بیشتر جمع شه ممکنه حالش بد شه. با بی‌حسی موضعی انجامش بدیم. بی‌حسیو بده من. باشه آماده است. بگیرش.
پیدا کردم. بیا شروع میکنیم. زود باش. آروم باش. آفرین پسر، آروم. آفرین. تموم شده. آفرین. آفرین به تو. حالش خوبه؟ خوبه. چی شده؟ خوبه؟ چی شده؟ خوبه، نگران نباش، نگران نباش، حالش خوبه. وای خدا رو شکر. گاز خالی شد. اگر از این قسمت لذت بردید لطفاً سابسکرایب کنید و از ما حمایت کنید.